نادیا. بله تاج. نادیا موبایلت داره زنگ میخوره. آره چک میکنم. باشه. الو. الو، منم زلیخا. بله. چرا دیشب نیومد؟ بهت گفتم که نمیتونه بیاد. حتی نمیتونه راه بره. پس باید به هم بگی که لعنت بهت. خب چی گفت؟ هیچی، انگار به هم لعنت فرستاد. معنیش چیه؟ میگه اون ترسو گفته نمیاد. گفته حتی راه هم نمیتونم برم.